درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. چند روز پیش دوباره اجلاس بریکس در آفریقای جنوبی تشکیل شد و دیدیم که دعوتنامه هایی رو برای ایران و عربستان فرستادن که ارازش‌های ولایی قبول کردن که عضو بریکس بشن. ما این مسائل رو تقریبا طی 5 سال گذشته درباره‌اش صحبت کردیم و گفتیم الگوریتم نظام سلطه جهانی به چه سمت و سوی خواهد رفت. ولی خب متاسفانه خیلی از ما ایرانی‌ها حافظه تاریخی نداریم و دوست نداریم مطالعه کنیم و متاسفانه اسیر مدیا میشیم. خیلی ها فکر میکنن با عضویت ایران در شانگهای و بریکس وضعیت اقتصادی ما بهتر خواهد شد یا تحول اساسی در بازی‌های سیاسی رو خواهد داد و خیلی از ارزشی‌های ولایی هم که فهم و شعور دقیقی از بازی‌های سیاسی ندارن و موظف هستن هر چیزی رو به عنوان دستاورد به مردم ایران اعمال کنن، تلاش میکنن از عضویت ایران به بریکس یک به صورت دستاورد بسیار بزرگ بسازن. ما اینا رو از چند سال پیش گفتیم که مجمع جهانی اقتصاد در الگوریتم 20 که برای جهان ترسیم کرده یک سناریوهایی رو مشخص کرده کشورها موظف پیاده سازی اون هستن. بریکس هم یک نمونه از اون الگوریتم هستش که تلاش میکنه فقیر فقرای جهان رو، حالا به صورت عامیانه میگم، کشورهایی که بالای 30% از مردمشون زیر خط فقر هستن رو به خاطر جلوگیری از آشوب‌های احتمالی زیر سلطه چین قرار بده و با مدیریت چینی بتواند آنها رو کنترل کند. این بخش اول فرایند گلوبالیزیشنه، یعنی وقتی شما قراره برید زیر نظر یک دولت جهانی، در ابتدا امکان این قضیه نیست. شما در یک فرایندی میبایست اول در یک مجموعه‌ای قوانین اون مجموعه رو به حال رعایت کنید و به اونها عادت کنید و بعد از اون با تغییر فرهنگ و به صورت الگوریتم هایی که برای من و شما پیاده خواهد کرد، یواش یواش پرده ها کنار خواهد رفت و میبینیم که فرق نمیکنه که شما در ایران باشی یا امریکا باشی یا دانمارک یا عربستان باشی، تمام بازی های جهانی و قوانین به یک سمت و سو هدایت خواهد شد. برای درک بهتر این موضوع خواستم یه فلش بک بزنم به 3-4 سال پیش و در مورد این بیشتر صحبت کنیم و اینایی که تقریبا ما 3-4 سال پیش گفتیم ولی خب متاسفانه دوستان باز سوال میکنن فراموش میکنن. ما یه فلش بک میزنیم ببینیم الگوریتم مجمع جهانی اقتصاد برای سال 20 چی هست و چه تعریفی کرده. اولیش میگه شما مالک چیزی نخواهید بود و خوشحال خواهید بود. این یعنی چی؟ میبینید که در طی 10 سال گذشته به خاطر مشکلات اقتصادی و قوانین یواش یواش شما دارید به سمت سابسکریپشن مود میرین، یعنی به صورت اگر بخوایم فارسیشو بگیم اشتراک پذیری میرین، یعنی شما چیزایی که لازم دارین باید عضویت داشته باشین، اشتراک کنین یا رنت کنین. منظورت حالا یه نمونه بزرگش خونه است، حالا به سمت ماشین و وسایل مثل کامپیوتر و دوربین و خیلی از وسایل دیگه خواهیم رفتش. همین الان هم میبینیم که در داخل ایران حتی لباس دست دوم خرید و فروش میشه و خواهیم دید تا 3 سال آینده لباس اجاره خواهند داد. لباس‌های نرمال، حالا لباس‌های رسمی رو نمیگم، لباس‌های نرمال هم اجاره خواهد شد، چون طبق یک الگوریتمی مردم جهان نمیتونن روز سالانه بیش از 3 دست لباس بخرن. اینها در برنامه‌های گذشته گفتیم و در موردش توضیح میدیم. این اولیش بود. پس شما مالک چیزی نخواهید بود و خوشحال خواهید بود. دقیقاً اتفاقی در چین افتاد. یعنی یک نظم نوین کمونیستی به اسم نظم نوین داره میاد و ریست بزرگ اینه که شما رو با اون قواعدی که از بعد از جنگ جهانی دوم در مورد اقتصاد آزاد به هر صورت عادت داد داره عوضش میکنه و دیدن اونها نمیتوانن با اقتصاد آزاد سلطه خودشون رو بر جمعیت جهان به هر صورت ادامه بدن و برای همین این ریست بزرگ شروع شده از سال 2010 2015 و از سال 2020 وارد فاز اجرایی شده. یعنی 2010 این برنامه‌اش ریخت، 2015 اخبارش بیرون اومد و 2020 با شروع اپیدمی کرونا این بازی شروع شد.
اینم همونه، شما هر چیزی رو بخواید اجاره میکنید و دوباره اون پس میدین. اینی که گفتم بهتون. این خیلی مهمه. خیلی از ارازشه ولایی و خیلی از چپ‌ها خیلی خوشحالن از اینی که آمریکا دیگر ابرقدرت جهان نخواهد بود. این رو شما 5 سال پیش الگوریتم بازی جهانی است. شما وقتی که میبینید صداهای مخالفی داره از سرتاسر جهان به وجود میاد، بازی‌ها رو عوض میکنید. یعنی یک جوری چاپیدن رو عوض میکنید. دیگه آمریکا به عنوان ابرقدرت نمیتونه سلطه خودش ادامه بده. این اتفاقی که در گذشته هم افتاد، امپراتوری‌های انگلیس، امپراتوری‌های پرتغال و اسپانیا بعد یه مدتی تغییر فرایند میدن و در بازی‌های جهانی این یه امر عادیه. یعنی این الگوریتمی که در تغییر قدرت و تبدیل به چند قطب اقتصادی و نظامی برای استعمار جدید به حال تعبیه شده، یک فرایندی هست که از الگوریتمش نوشته شده. یعنی اینی که امریکا رو از ابرقدرت جهان کنار بگذارن، این یک واقعیتی. اگه شما ببینید اتفاقایی هم که حتی در امریکا رخ میده، در پیرو همین بازی هست. و چند کشور غالب شد میبینید دیگه. اتحادیه‌های مختلف داریم، از اونور کشورهای نیوزلند، استرالیا، کانادا، انگلیس و امریکا یه اتحاد تشکیل میدن در سمت اقیانوس آرام. از این ور هم میاد مثل بریکس و شانگهای، یعنی اتحادیه‌های مختلف در قالب‌های مختلف سعی میکنن جای امپراتوری رو بگیرن، ولی در واقع هیچی عوض نمیشه. قدرت امروز اقتصادی جهان، ارتباطی جهان، نظامی جهان کماکان با شرکت‌های امریکاییه و ظاهر قضیه احساس میکنن که اقتدار آمریکا کم شده، ولی خواهیم دیدش در ادامه بحث خواهیم دیدش که واقعیت همونه. یعنی الان اقتدار دنیا دست شرکت‌های امریکاییه، گوگل، متا، حالا توییتر و خیلی از بزرگان شرکت‌های آیتی و شرکت‌های به حال مثل اپل، مایکروسافت، اینا دنیا رو دارن کنترل میکنن و همشون هم شرکت‌های امریکایی هستن. ولی در نظم نوین دیگر ملیت مفهومی ندارد. ملیت از بین خواهد رفت و منافع اقتصادی شرکت هاست که تعیین میکنه که شما در کدوم لوکیشن میتونید فعالیت داشته باشید. الان میبینید که خیلی از کارمندان شرکت‌های مختلف هندی هستن، آفریقایی هستن و در گلوبالیزیشن دیگر مفهومی به نام ملیگرایی و جغرافیای ملی نخواهیم داشت. این تولید اندام جدید رو هم در یک برنامه توضیح دادم، تلاش کنم در آینده توضیح بدم. این یعنی این که شما دیگه بر صورت هر مثلا قلبتون مشکل خورده، کلیتتون مشکل خورده، توسط تکنولوژی ها و دی ان ای که از بدن های مختلف گرفته شده و در آزمایش ها این اعضای بدن رو تهیه میکنن که یه مقدار بحثش تخصصی، تلاش میکنن با یکی از دوستان که بیشتر در این مطلب تخصص داره در این مورد صحبت کنیم. این هم یه نمونه دیگه هست. این هم که دیگه کاملا مشخصه دیگه. این یکی از اهدافش شما گوشت قرمز کمتری مصرف میکنید. الان که میبینید با وضعیتی که در جهان ایجاد کردن و بالا بردن قیمت گوشت و اون قوانینی که برای دامداران ایجاد کردن که باعث اعتراضات در کشورهای مثل نروژ، بلژیک، هلند شدش، باعث خواهد شد که مصرف گوشت یواش یواش کمتر بشه. اینو به اسم گرمایش کره زمین دارن به جهان اعماله میکنن، ولی واقعیت اینه که نه. تغذیه یکی دیگه از ابزارهایی هستش که نظام سلطه جهانی تلاش میکنه با تغییر روند غذایی مردم و وارد کردن غذاهای آزمایشگاهی بتواند آنها رو بیشتر کنترل کنه. و در داخل ایران هم می‌بینیم با بالا رفتن قیمت گوشت خیلی از خانواده‌های ایرانی شاید ماهی یه بار، 6 ماهی یه بار بتونن گوشت بخورن و این روند ادامه پیدا خواهد کرد و از پاییز خواهیم دیدش که دوباره قیمت گوشت بالا خواهد رفت. ببینید اینجا میگه 1 میلیارد نفر به دلیل تغییرات اقلیمی محل زندگیشون رو تغییر میدن. یعنی چی؟ یعنی میان در یک جایی
به خاطر مشکلات گرمایی، کمبود آب و اتفاقهایی که مهندسی آب و هوایی که الان دارین شما میبینید با آتش سوزی ها، با ایجاد سیل و رانش زمین به اون سیستم هارپی که دارن تلاش میکنن بر اساس نیازشون جمعیت رو کوچ بدن. حالا در گذشته به واسطه جنگ و قحطی هایی که درست میکردن جماعت کوچ میکردن، ولی الان میبینیم که به راحتی 2-3 سال گذشته خیلی حتی از ایرانی‌ها به راحتی ویزا میدن برن اروپا، برن امریکا و کانادا. خیلی ها از امریکای جنوبی دارن میرن به امریکا. یعنی بافت جمعیتی جهان باید تغییر پیدا کنه. همون که قبلا به شما گفتم دیگه ملیتی مفهوم نداره و وقتی که شما به عنوان مهاجر وارد یک کشور دیگه ای میشین ناخودآگاه منافع ملی آنچنان براتون اهمیت نداره. در داخل ایران هم همینه و شما دارین میبینید که افغانی، پاکستانی، بنگلادشی و خیلی از ملیت‌های مختلف دارن میان. با قانون جدید هم که گذاشتن $100,000 5 سال اقامت بدن، این بیشتر میشه. چیزی که در ترکیه رخ داده، چیزی که در اروپا رخ داده، در ایران هم رخ خواهد دادش و تغییر فرهنگ و تمدن یک جغرافیا یکی از ابزاری هستش که نظام سلطه جهانی برای پیشبرد اهداف خودش استفاده میکنه و ما باید در استقلال پذیرش پناهندگان باشیم. یعنی الان هم اتحادیه اروپا یک قانونی رو وضع کرده که اگر کشورهای عضو مهاجر رو به حال به اندازه سهمیه خودشون نپذیرن جریمه میشن. برای همین میبینید که الان خیلی راحت به ایرانیا ویزای کار میدن که برن آلمان، فرانسه، ایتالیا و تلاش خواهند کردش کسانی رو که در جغرافیای خودشون ناراضی هستن به واسطه مثلا فشارهایی که در اون جغرافیا هست. در داخل ایران میبینه حجاب، اینترنت، سختگیری ها و این دایره حماقتی که ایجاد کردن باعث میشه که خیلی هایی که به حال دستشون به دهنشون میرسه تلاش کنن از اینجا فرار کنن و برن در یک کشور دوم دیگه سکونت پیدا کنن که در اون کشور موظف هستن بیشتر از کشور خودشون تابع قانون باشن. این آلوده کنندگی برای انتشار گاز کربن دی اکسید کربن که هزینه بپردازن، این حساب کنیم مال سال 2017-18 است. می‌بینیم که الان برای دامداران و کشاورزان مالیات می‌برن و یواش یواش برای من و شما هم به خاطر اون رد پای کربنمون مالیات گذاری میشه. اگر دقت کرده باشین یواش یواش کارت های بانکی با کارت ملیمون یکی میشه و به واسطه اون تراشه و چیپ هایی که در کارت هست فعالیت روزانه شما رصد میشه و شما موظف هستین در روز مثلا 1000 واحد کربن بیشتر نباید مصرف کنید یا غذا بخورید. این مسائل پیچیده‌ایه که الان نمیتونم بیشتر دربارش توضیح بدم چون هنوز خیلی اینا فکر می‌کنن توهم توطئه است و جو اکثریت جامعه برای این چیزا آماده نیست. همونطوری که سر کرونا دیدیم خیلی حرفا رو زدیم، مردم باورشون نشد و الان که ساید افکت های واکسن رو درشون مشاهده شده و هر روز مردم مریض میشن، بیشتر اون مخصوصا کسایی که 3-4 دوز واکسن رو زدن متوجه میشن ما 3-4 سال پیش چی گفتیم. خب این یک ویدیو بود، ویدیو بعدیش هم بذاریم که این قضیه رو اینجا ببندید بریم سر بحث بعدیمون. ببینید الان شما میبینید که میگه میتونیم به مریخ بریم. دیدیم که هند و ژاپن اینا دارن فضاپیما درست میکنن و این یه بازی هستش که از 2030 به بعد کلید خواهد خوردش. ببینید این خیلی مهمه. ارزش‌های غربی به نقطه شکست و آزمایش میرسن. یعنی دیگه اون چیزی که در گذشته بوده باید کنار بگذاریم و روند جدید رو آغاز کنیم. دموکراسی دیگه مفهومی نخواهد داشت. ما یک بار دیگه اینجا رو برای شما اینو به حال به بار دیگه پلی کنیم. یه تیکه این قضیه رو ببینید همینجاست. میگه ارزش‌های غربی با نقطه شکست آزمایش شدن، کنترل به مقابل دموکراسی ما رو تایید می‌کنه و نباید فراموش کرد. این ارزش‌های غربی شکست خورده است و دیگر در نظم نوین جایگاهی نداره. این رو خواستم بگم که وارد بحث بشیم. یه بحثی مقدار بیش طولانی، اگر یه مقدار با تأمل نگاه بکنید متوجه خواهید شد. یه فلش بک دیگه می‌زنیم به حرفایی که سال 2018 رئیس مجمع اقتصادی گفته. Who will really command the fourth industrial revolution and its technology like artificial intelligence? What's your sense of who's best placed at this time
to lead the world into the fourth industrial revolution? Because you pretty much created this term. We're seeing the kind of technological strides that China has made with Huawei, with the 5G technology. Do you believe that this could potentially be China's time once again? We should make here again ببین این نکته خیلی مهمه. میگه اینجا ما یک کپیتالیسم دولتی داریم و یک کپیتالیسم خصوصی. یعنی نشون دهنده این هست که یک کشوری مثل چین که کپیتالیسم دولتی رو جلو میبره و کشورهای مثلا استعماری هستن، یک کشورهایی هم مثل امریکا و کشور اروپایی کپیتالیسم خصوصی داره، مثل شرکت‌های مختلف، شرکت‌های مثلا مایکروسافت، اپل که نه قوانین خودشون رو دارن. و در ادامه حرف جالبه میزنین اگه بهش برسیم. let's say a differentiation. On the one hand we have state capitalism, on the other hand we have shareholder or private capitalism, so it's a clash between two systems. I believe that state capitalism in the short term provides certain advantages because you can mobilize in a concentrated. ببینید این نمونه ای از که در گذشته دربارش گفتم. میگه این به ما کمک میکنه که بسیج عمومی بیشتری داشته باشیم. وقتی مثلا شما به عنوان ایرانی میبینید در بازی‌های جهانی نقش بیشتری دارین، چه از نظر فرهنگی چه اقتصادی، تلاش میکنید و خودتون رو در این قالب میبینید. اگر یادتون باشه از مثلا از 20 سال پیش از ایرانی‌ها به عنوان تروریست نام می‌بردن، عربا رو تروریست میگفتن، سیاها رو در بازی‌ها راه نمیدادن. ولی الان عوض شده. حتی در سینماهای هالیوودی هم می‌بینیم که از ایرانی، مسلمون، چینی، کره‌ای استفاده می‌کنن و در نتفلیکس می‌بینیم که اکثر سریال‌ها مال کشورهای مثل کره، هند، ترکیه ارزاندام می‌کنن و این در اصل الگوریتم کاملا جا افتاده که با ایجاد فضایی که همه فرهنگ‌ها بتونن خودشون رو در اون جا بدن، تلاش میکنن که بسیج بیشتری رو برای رسیدن به این هدف پیاده کنن. Away a lot of resources to reach a specific objective. But I believe that the future is not state capitalism or shareholder capitalism. The future is what I منظور از مسئولیت اجرایی یعنی اون استعمار دیجیتالی و استعماری هستش که در آینده خواهیم دید. یعنی شما به واسطه اون شناسنامه دیجیتالی که خواهید داشت موظف هستین که اون مسئولیت هایی که به عهدهتون دارین رو رعایت کنید. I call stakeholder capitalism, which is combined with the social responsibility. خب ببینید اینجا اومد چین رو اول به حال به عنوان یک کشور نمونه ازش یاد کرد و این برمیگرده به همون موضوعی که بهتون اشاره کردم که چین قراره این کشورهای بدبخت بیچاره‌ای رو که به عنوان کشورهای قطب اقتصادی دارن نام میبرن رو دور هم جمع کنه. ولی خب یه پارادوکس هستش که اون رو در برنامه بعدی بهش اشاره خواهیم کرد که بین چین و هند که دو تا رقیب هستن سر سفره نمیتونن بشینن. این هم مال سال 2018 است که بریکس چطوره میتونه به اهداف، یک مقاله‌ای هستش که اگر دوست داشتید میتونید مطالعه کنید، چگونه میتونه به اهداف گلوبالیزیشن کمک کنه و عرضم به حضور شما که این اتفاق تقریبا از سال 2015 رقم خوردش و کماکان ادامه پیدا کرده، کشورهای بیشتری رو میگیره. شما اگر یک نگاه گذرایی هم به وضعیت اقتصادی کشورهای عضو بریکس بکنین متوجه خواهید شدش که این عکس‌ها من بذارم اینجا. ببینید که کشورهایی که از نظر مشکلات اقتصادی فراوانی داره و فقر در اون کشورها بیداد میکنه عضو بریکس هستن. اگر سفری داشتید مثلا به هند، چون شخصا سفر کردم به این کشورها، وضعیت مردم رو ببینید متوجه میشین که در چه منجلابی زندگی میکنن. برزیل، آفریقای جنوبی، هند کشورهایی هستن که شاید قطب‌های اقتصادی باشن ولی هیچ رفاه اجتماعی رو برای مردم ندارن و فاصله طبقاتی در این کشورها بیداد میکنه. در آفریقای جنوبی و برزیل قتل، دزدی
یکی از مشکلات به حال حتی توریست هم هست در این کشور. هند هم که به حال مشخص هست چه وضعیتی هستش. یعنی این معیارها دلیل نمیشه که اگر هند مثلا چهارمین ابرقدرت اقتصادی جهان از رفاه اجتماعی هم بهش تعلق بگیره. اکثر این کشورها طبق گفته خودشون 30% ولی طبق واقعیت جامعه بیش از 50% این کشورها زیر خط فقر هستن و به واسطه دولت شیعه امام زمانی ولایت فقیه هم ایران هم به این قله دست یافت و در حال حاضر 50% مردم ایران هم زیر خط فقر هستن و این یکی از شرایط عضویت در بریکس هستش. دیدیم که عربستان این دعوتنامه رو رد کرد، امارات جنوبی هم رد کرد. حالا اونها به هر صورت به عنوان یک جمعیت تاثیرگذاری ندارن، چون کلا جمعیتی که در امارات زندگی میکنن کمتر از 3 میلیون اماراتی هستش، در عربستان هم کمتر از 10 میلیون عرب هستش و اونها یک کشور نمیشه حساب کرد، اونها یک هلدینگ بزرگ هستن برای سرمایه‌گذارهای غربی. برای کشورهایی مثل ایران، هند، آرژانتین، آفریقای جنوبی، زیمبابوه، اتیوپی، اینها و حتی در خود چین، شما اون پیشرفت چین رو در شرق می‌بینید ولی در غرب چین مردم کماکان علف می‌خورن. یعنی اگر به حال بیشتر مطالعه کنید می‌بینید در غرب چین آنچنان پیشرفت تکنولوژی و اقتصادیش رونق نگرفته و چین هم خودش یکی از دستاوردهای گلوبالیزیشن هستش. یعنی در جنگ بین شوروی و غرب تلاش کردش که چین رو حمایت کنه و چین رو از 1980 حمایت کرد. نهایتاً اگر بخوایم جمع‌بندی کنیم، بریکس دستاوردی برای من و شما محسوب نخواهد شد، همونطور که به حال اجلاس شانگهای نتوانست دستاوردی برای من و شما داشته باشه. اینها الگوریتم‌های سند 20 هستش که مجمع جهانی اقتصاد تعیین کردش و همونطوری هم که خدمتتون عرض کردیم این الگوریتم از غرب چیده شد. به هر حال در برزیل هم که دیدیم سال پیش با کودتای مجمع جهانی اقتصاد رئیس جمهور راستگرای برزیل کنار گذاشته شد و دو سیلوایی که نوچه مجمع جهانی اقتصاد هست رئیس جمهور برزیل شد، عملاً تلاش میکنه که الگوریتم‌های مجمع جهانی اقتصاد رو جلو ببره. این بازی بعد از پیروزی ترامپ یک مقدار با چالش مواجه شده بود. به هر صورت یهودیان افراطی و یهودیان لیبرال این جنگ رو برای سلطه خودشون ادامه میدن و مطمئنا اگر سال 2024 یک رئیس جمهور مثل بایدن بر عرصه کار بشینه، عملا بازی تمام هستش و سلطه گلوبالیسم ها برای همیشه در جهان ادامه خواهد داشتش. نمونه دیگری هم خواستم اشاره کنم که این دیدیم که ارزش‌های ولایی جشن گرفتن در بریکس. امروز در برزیل اعلام شدش که هر کسی مخالف همجنسگرایی باشه و ترس و واهمه در جامعه ایجاد کنه به 2 تا 5 سال حبس مجازات میشه. همزمان با این خبر دیدیم که رئیس جمهور ایران با رئیس جمهور برزیل عکس یادگاری گرفت. به هر صورت باید منتظر باشیم این قوانین در داخل ایران هم پیاده بشه. سناریوی لواتگیت هم دقیقاً پیش زمینه عادی سازی همجنسگرایی در داخل ایران هستش و بعضن که میشنوید فلان بازیگر فلان خواننده تغییر جنسیت داد، اینها برای اینه که افکار عمومی رو آماده کنن. این یک کوتاهی بود درباره بریکس که خیلی ها سوال کردن که تاثیر در شرایط اقتصادی داره. خیر، اتفاقی نخواهد افتاد. کالاهای اساسی از اول پاییز دوباره گران خواهد شدش و بعد از اینکه ارز دیجیتال وارد سیستم اقتصادی خواهد شد، آن زمان متوجه استعمار نوین خواهیم شد که ببینیم با پول خودتون، با درآمد خودتون حتی نمیتوانید خواسته های روزمره خودتون رو تعیین کنید و میبایست بر اساس اون الگوریتم زندگی کنید. متشکرم از اینکه توجه کردین. اگر سوالی بود در کامنت ها بفرمایید که پاسخ بدم. در صورت وضعیت ما زمانی بهتر خواهد شدش که اکثریت به آگاهی برسن.